ثروت چیزی که تقریبا همه اونو میخوان، زندگی در خانه لوکس، داشتن اتومبیل‌های بی‌نظیر و برآورده ساختن هر آرزویی که بتوانیم با پول اون رو انجام بدیم. اما تعداد کمی از مردم واقعا میدونن که برای دستیابی به این ثروت چه کاری باید انجام بدن. در این ویدیو میخوایم راههای پولدار شدن رو با شما در میون بذاریم. با ما همراه باشید. ثروتمند شدن ترکیبی از شانس، مهارت و صبره. برای ثروتمند شدن باید خود رو در مسیری قرار بدید که منجر به رسیدن شما به یک حرفه غنی پولساز بشه. سپس با سرمایه‌گذاری در اون و پس‌انداز کردن و کاهش هزینه‌های زندگیتون، پولی رو که کسب می‌کنید عاقلانه اداره کنید. ثروتمند شدن کار آسونی نیست، اما با کمی پشتکار و تصمیم گیری ماهرانه قطعاً امکان پذیره. هیچ رازی برای ثروتمند شدن یک شبه وجود نداره، اما سیستم‌های اثبات شده‌ای وجود داره که هر کسی میتونه از اونها برای ثروتمند شدن استفاده کنه. 1. سرمایه‌گذاری. پول رو در بازار سهام قرار بدید. سرمایه‌گذاری در سهام، اوراق قرضه و یا سایر وسایل سرمایه‌گذاری که به شما سالانه سود میده میتونه به اندازه کافی عالی باشه تا بتونه شما رو در دوران بازنشستگیتون حفظ کنه. معامله‌گرای روز که به شما میگن خرید و فروش روزانه کار ساده‌ای رو جدی نگیرید. خرید و فروش ده‌ها سهام در هر روز مثل یک قمار میمونه. اگه بعضی از معاملات بد رو انجام بدید که به طور باور نکردنی این کار آسونه، میتونید پول زیادی رو در هر روز از دست بدید. این روش هم مثل بازی‌های قمار روش خوبی برای پولدار شدن نیست. در عوضش یاد بگیرید که برای دراز مدت سرمایه‌گذاری کنید. یک سهام خوب رو با اصول پایه‌ای درست و رهبری عالی در صنایع انتخاب کنید که برای رشد و برای آینده در نظر گرفته شده. سپس بذارید که سهامتون به بار بشینه و کاری به کارش نداشته باشید. حالا بذارید که فراز و نشیباشو به مرور زمان طی کنه، چرا که یک سرمایه‌گذاری خوب با گذشت زمان رشد کلی خودش رو نشون خواهد داد. پس انداز بازنشستگی داشته باشید. پس انداز کنید و به این کار ادامه بدید. به نظر میرسه که کمتر افراد برای بازنشستگی پس انداز کافی میکنن. برخی احساس میکنن ممکنه هرگز نتونن بازنشسته بشن و یا بازنشستگی برای سنین بالاست. ولی این پس انداز رو بعد از همین حالا توی جوونیتون انجام بدید. تمام اعتماد خودتون به تامین اجتماعی ندید. در حالی که تامین اجتماعی میتونه برای آینده شما کمکی مفید باشه، اما داده‌ها نشون میدن که تامین اجتماعی هیچ وقت در آینده به شکل امروزی خودش نخواهد بود. و البته تامین اجتماعی هیچ وقت برای این طراحی نشده بود که تنها منبع برای بازنشسته باشه. با آگاهی از این موضوع، اهمیت پس‌انداز بازنشستگی خیلی بیشتر و بیشتر میشه. پس فراموش نکنید که تامین اجتماعی تنها یک کمک هزینه به بازنشستگاست، نه منبع اصلی اونها. پس این باعث میشه که همه چیز برای پس‌انداز کردن و سرمایه‌گذاری از اهمیت بیشتری برخوردار بشه. سرمایه‌گذاری در املاک و مستقلات. دارایی‌های نسبتاً پایدار مثل دارایی‌های از جمله اجاره و یا ارزش بالقوه یک زمین در یک منطقه با رشد مداوم روش مناسبی برای ایجاد ثروت هستند. مثل هر سرمایه‌گذاری دیگه‌ای هیچ تضمینی در این زمینه وجود نداره. با این حال بسیاری از افراد در املاک و مستقلات بسیار خوب عمل کردند. چنین سرمایه‌گذاری‌هایی به احتمال زیاد ارزش خود رو با گذشت زمان ثابت می‌کنه. به عنوان مثال میتونید ارزش زمین‌های تهران رو الان با 30 سال پیش اون مقایسه کنید. وقتتون رو سرمایه‌گذاری کنید. به عنوان مثال ممکنه که دوست داشته باشید از اوقات فراغت لذت ببرید. بنابراین روزی چند ساعت به خودتون اختصاص میدید تا کاری نکنید یا فقط به قولی خوش بگذرونید. اما اگر این چند ساعت رو برای ثروتمند شدن سرمایه‌گذاری کنید، میتونید 20 سال وقت آزاد رو با داشتن بازنشستگی زود هنگام به دست بیارید و با خیال راحت به کاری که دوست دارید برسید. باید ببینید که در ازای ثروتمند شدن زود هنگام و بازنشستگی زود هنگام چه چیزی رو میتونید امروز از دست بدید. به قول یک مشاور سرمایه‌گذاری به نام دیو رمزی، امروز مثل بقیه زندگی نکن تا فردا مجبور نباشی مثل همه زندگی کنی. از خریدهایی که ارزش اونها به سرعت کاهش پیدا میکنه خودداری کنید. هزینه کردن چند صد میلیون برای یک ماشین گاهی اوقات اتلاف محسوب میشه، چرا که به طور قطع ارزش اون رفته به دلیل استهلاک، هزینه‌های جانبی و دست دوم شدن کم میشه و بعد از چند سال احتمالاً نصف ارزش روز اول خود رو هم نخواهد داشت. به محض اینکه اتومبیل جدیدی رو می‌خرید 20 تا 25% از قیمت اون کاسته میشه. این موضوع برای خریدهای دیگه هم صدق میکنه، مثل موبایل‌های گرون یا لوازم دیگه‌ای که میتونید نمونه معمولی‌تر اون رو خرید کنید. البته ممکنه بگید که تورم این روزا باعث میشه که خرید ماشین یک کار پرسود و پردرآمد باشه، اما اینو بدونید که حادثه خبر نمیکنه، چرا که ماشین یک جسم متحرکه و ممکنه که بر اثر تصادف، سرقت مالتون رو از دست بدید. پس این نمیتونه یک سرمایه‌گذاری کم ریسک باشه. برای کارهای احمقانه پول خرج نکنید. کار کردن به اندازه کافی سخته، اما دشوار و دردناک وقتیه که پول نقدی که به سختی اون رو به دست آوردید رو خرج اون کارا میکنید.
اونا مثل سیاه‌چاله‌های مالی هستند. مواردی که بعد برای اونها هزینه کنید و مجددا ارزیابی کنید. سعی کنید بفهمید که آیا اونا واقعا ارزش اونو دارن. در اینجا مواردی وجود داره که احتمالاً اگه قصد ثروتمند شدن رو دارید، بعد از انجام اونها چشم‌پوشی کنید. بلیط‌های کازینو و قرعه‌کشی‌ها و لاتاری‌ها. البته ممکنه که یک فرد خوششانس در بین میلیون‌ها نفر از این راه کسب درآمد کنه و پولدار بشه، اما بقیه ما تو این بازی حتما بازنده‌ایم. رذایل اخلاقی مثل سیگار کشیدن. افراد سیگاری و دودی فقط پول خودشون رو نگاه میکنن که با دود بالا میره. البته خرید کردن‌های بی‌مورد مثل آب نبات خریدن تو سینما یا نوشیدن یک آب میوه توی باشگاه هم کار درستی نیست، چون همیشه این موارد گرونتر از حالت معمول هستن. سولاریوم، برنزه کردن یا جراحی‌های پلاستیک و عمل‌های زیبایی. در نهایت بهتره که یاد بگیرید که چطور میتونید قدردان وجود خودتون باشید، چرا که شما تنها فردی در جهان نیستید که برش عمر میگذره و پیر میشه. بلیت فرست کلاس یا درجه یک هواپیما. برای اون $1000 اضافی که دارید پول میدید، یک حوله و 30 سانتی متر جای پای بیشتر آیا کافیه؟ به جای دور انداختن اون پول بهتره که اون پول رو سرمایه گذاری کنید. ثروتمند شدن سخته، اما ثروتمند موندن سخت‌تر از اونه. ثروت شما همیشه تحت تاثیر بازار قرار میگیره و بازار فراز و نشیب‌های خودشو داره. اگه شرایط خوب بود و بازار خوبی داشتید، نباید فریب بخورید و خرج‌هاتون هم با درآمدتون بالا ببرید. 2. ثروتمند شدن از طریق پیشرفت در یک شغل. برتری پیدا کردن از طریق آکادمیک. چه یک دانشگاه 4 ساله باشه یا یک آموزش فنی و حرفه‌ای و تخصصی، برخی از افراد موفق فراتر از دبیرستان و دیپلمشون تحصیل میکنن و به دنبال آموختن هر چی بیشتر هستن. از این رو راه پیشرفت برای اونها بازه و پیشرفت بیشتری رو دنبال میکنن. در مراحل اولیه شغلی، کارفرمای شما به غیر از سابقه کاری که دارید، از روی پیشینه تحصیلی که دارید در مورد شما قضاوت میکنه. در نتیجه درجات بالاتر علمی معمولاً منجر به افزایش حقوق میشه. حرفه صحیح رو انتخاب کنید. به بررسی حقوق و دستمزد نگاه کنید که ببینید میانگین درآمد سالانه حرفه‌ها چقدره. در اینجا من به طور خلاصه اسامی چند تا از شغل‌های پردرآمد آمریکا رو براتون میگم. پزشکان، دندانپزشکان، روانپزشکان، پرستاران ارشد، جراح‌ها، مدیران بازاریابی، مدیران مالی، وکلا، مدیران فروش، داروسازها، دانشمندان سیاسی. البته نباید زیاد نگران درآمد و نوع شغلی که میخواید انتخاب کنید باشید، چرا که در نهایت اگر تو شغلتون مدارک و درجات بالای علمی رو طی کنید، حتما توی هر شغلی میتونید موفق بشید. شغلی رو پیدا کنید که میتونید تو اون پیشرفت کنید. این مثل یک بازی شانس میمونه. باید تو بسیاری از مکان‌ها و بسیاری از شغل‌ها درخواست بدید و مصاحبه‌های زیادی رو انجام بدید. تغییر شغل و کارفرما. وقتی تجربه کاریتون رو به خودتون اثبات کردید، به دنبال پیدا کردن شغل جدید باشید. با تغییر محیط کاری خودتون میتونید دستمزد خودتون رو افزایش بدید و فرهنگ‌های مختلف رو در شرکت‌های مختلف تجربه کنید. هرگز از انجام چنین کاری نترسید. اگه شما یک کارمند با ارزش باشید، احتمالاً شرکت فعلی شما هم از این موضوع باخبره و میدونه که چطوری باید با افزایش مزایا و حقوق شما رو در شرکت خودش نگه داره. 3. کاهش هزینه‌های زندگی. کوپن و تخفیف رو امتحان کنید. یکی از بهترین امکاناتی که در جهان وجود داره. آره، تخفیف و کوپن. این نشونه بی‌کلاسی و چیپ بودن شما نیست. در بدترین حالت چند اسکلاس اضافی که میتونی برای خرید ساده از بین ببریش رو میتونی پس انداز کنی. در بهترین حالت هم شما میتونید چیزای زیادی رو با قیمت کمتری بخرید. یاد بگیرید که چطوری میتونید غذاها رو کنسرو کنید. 40% از مواد غذایی تو آمریکا قبل از خوردن فاسد میشه و به هدر میره. این مقدار توی ایران هم به همین صورته. هلوهای شاداب، زغال‌لخته و حتی گوشت رو میتونید با کمی صبر و حوصله کنسرو کنید و برای مصرف ذخیره کنید. نسبت به غذایی که میخرید باهوش باشید و در واقع طوری ازش استفاده کنید که کمترین هدر رفت رو داشته باشه. هدر رفت مواد غذایی هدر رفت پولتونه و هدر رفت پول از بین رفتن عمریه که صرف به دست آوردن اون پول کردید. صورت حساب‌ها و قبض‌های خودتون رو کاهش بدید. در صورتی که مصرف برق، گاز و سایر خدمات بهینه‌سازی بشه، میتونید تاثیر عمیقی بر بودجه ماهانه خودتون داشته باشید. گذشته از این، محیط زیست هم با این کارتون حمایت کردید. در مورد روش‌های خنک نگه داشتن خونه در طول تابستون و گرم نگه داشتنش تو زمستون اطلاعات کسب کنید. حتی شاید بتونید برای تبدیل انرژی خورشید به برق سرمایه‌گذاری مناسبی برای طولانی مدتتون انجام بدید. پس‌انداز.
اول به خودتون پرداخت کنید. این به این معنیه که قبل از رفتن و چک کردن قیمت یک جفت کفش جدید یا یک باشگاه لوکس گرون قیمت که نیازی به اون ندارید، پول خودتو در حساب کاربری که قرار نیست از اون برداشت کنید پس‌انداز کنید. با این کار هر بار که پول اضافی دریافت میکنید میتونید از تماشای رشد حساب خودتون لذت ببرید. فراموش نکنید بازنشسته شدن در جوانی خیلی لذت بخشتر از تفریحات زودگذر و نمایش لاکچری بودن امروزه. بودجه ماهیانه تهیه کنید و به اون بچسبید. با ایجاد یک بودجه ماهیانه تمام هزینه‌های اساسی که میخواید رو میتونید پوشش بدید و البته فراموش نکنید که باید برای سرگرمیتون هم بودجه کنار بذارید. چسبیدن به بودجه و صرفه‌جویی راهی خوب برای ثروتمند شدنه. سطح اتومبیل و خونه‌تون رو پایین بیارید. آیا میتونید به جای یک خونه توی آپارتمان زندگی کنید؟ البته این موضوع برای وقتیه که شما یا اجاره نشینید یا در حال پرداخت اقساط سنگین و طولانی مدت برای خونه خودتونید. آیا میتونید به جای خودروی جدیدتون یک خودروی استفاده شده رو بخرید؟ این مسائل باعث میشن تا بتونید در مکانهای بهتری سرمایه گذاری کنید و موفقیت رو به خودتون نزدیکتر کنید. خیلی ممنون که تا به اینجا با ما همراه بودید. امیدوارم از تماشای این ویدیو لذت برده باشید. ازتون میخوام که برای حمایت من این کانال رو سابسکرایب کنید و به دیگر ویدیوهای کانال یک نیم نگاهی بندازید.